تشکر جناب رئیس جمهور از اینکه وقت خود را در خدمت شبکه NBC گذاشتید. نخست می‌خواهم در مورد وضعیت امنیتی سوال کنم. وضعیت امنیتی در افغانستان را در حال حاضر چگونه ارزیابی می‌کنید؟ و آیا نیروهای امنیتی افغانستان می‌توانند تا سال 2014 مسئولیت امنیت کشورشان را به عهده گیرند؟ در رابطه با وضعیت امنیتی باید بگویم که حالات از دید حملات بر مردم ما بر نیروهای امنیتی ما نسبتاً بهبود یافته است، اما نه به حدی که مردم افغانستان توقع و آرزو دارند. وضعیت قناعت بخش نیست. همین اکنون به طور روزانه تعداد زیادی در بمگذاری ها، حملات بمهای کنار جاده و حملات مشابه دیگر جانهایشان را از دست می دهند. بنابراین اگر با سال گذشته و سال پیش از آن مقایسه کنیم، وضعیت بهتر شده است، اما قناعت بخش نیست. همچنان اطمینان نداریم که آیا این بهبودی ادامه خواهد یافت یا خیر. در مورد اینکه آیا نیروهای امنیتی افغانستان آماده گرفتن مسئولیت امنیتی هستند، باید گفت که بله، آنها کاملا آماده هستند. من به اطمینان برایتان میگویم که نیروهای امنیتی افغانستان میتوانند امنیت کشورشان را تامین کنند. با تهدیدات متوجه کشورشان به تنهایی روبرو شوند و میتوانند انتقال کامل امنیت را در سال 2014 و حتی در سال 2013 به عهده گیرند. و بدین گونه زمینه خروج نیروهای بین المللی از افغانستان را در سال 2014 مساعد بسازند. به نظر شما چه کسی مسئول بیشترین بی‌امنیتی در افغانستان است؟ القاعده، طالبان و یا کس دیگری؟ در حادثات و بی‌امنیتی ها بیشتر از طالبان نام برده می شود و بدون شک برخی از این حملات توسط طالبان صورت می گیرد. اما در موارد زیاده بازیگران دیگر نیز از نام طالب استفاده می کنند. اما القاعده فکر نمی کنم که القاعده در افغانستان حضور داشته باشد. حتی فکر نمی کنم که القاعده به عنوان یک سازمان که دیگران در مورد آن صحبت می کنند اصلا وجود داشته باشد. اما آنچه را که ما همه می دانیم این است که بی امنیتی وجود دارد. بخشی از این بی امنیتی ناشی از فعالیت های تروریسم و حملات طالبان است. همچنان قسمتی از این بی امنیتی برخواسته از ساختارهایی است که ناتو و آمریکا در افغانستان ایجاد کردند. شرکت های خصوصی امنیتی قراردادی هایی را که به قیمت مردم افغانستان به وجود آوردند و نیز نحوه برخورد آنها باعث خشم و قهر مردم افغانستان شده است. همه اینها در بی امنیتی نقش داشتند. پس با توجه به این همه گفته ها، برخی از این شرکت های خصوصی امنیتی نیز مسئول بی امنیتی در افغانستانند. در واقع وقتی به ولایت های مانند لوگر و وردک که در مجاورت با پایتخت کابل قرار دارند توجه می کنیم، این ولایت ها شاهد بی امنیتی های زیادی بودند. به قول مقامات افغانستان، در واقع این ناتو و جامعه جهانی است و نه طالبان که مسئول بی امنیتی ها در ولایتشان است. آیا به نظر شما این اظهارات حقیقت دارد؟ هیچ شکی وجود ندارد که ولایت میدان وردک خیلی ناامن شده است. مردم تحت تهدید متداوم بی امنیتی قرار دارند و در چند سال اخیر ذهنیت ها در افغانستان به گونه ای بوده است که یک بخش بزرگی از بی امنیتی در افغانستان ناشی از عملکردهای آمریکا و بخشی از متحدین آن می باشد که بی قانونی را در افغانستان ترویج کرده، فساد را گسترش داده و شرکت های خصوصی امنیتی را ترویج کردند. شرکت هایی که خود قانون داشته و به هیچ کس پاسخگو نبوده و دقیقاً مانند قاتلین و ملیشه ها عمل کردند. در این میان قراردادها و قراردادی ها نیست که عملکردشان مملو از فساد بوده است به این وضعیت افزودند و مردم رشوه می دهند و با گسترش فساد اداری باعث بی امنیتی شدند. این همه به تردید مردم افغانستان که برخی از این حملات به نام طالبان در واقع از جانب کسانی صورت می گیرد که توسط جامعه جهانی آموزش دیده و یا اجازه داده می شوند نیست افزوده است. این ذهنیت و برداشت خیلی حاکم و عمومی شده است. آیا فکر می کنید در بخشی از این بی امنیتی عمدی ناتو و آمریکا دخیل باشد؟ بله، ذهنیت و برداشت عامه جدا به این باور است که بخشی از این بی امنیتی عمدی
و قصدی است. بهار سال گذشته شما و رئیس جمهور اوباما توافقنامه دو جانبه همکاری های استراتژیک را میان افغانستان و آمریکا پس از سال 2014 به امضا رسانیدید. همچنان شما تصمیم گرفتید که در ظرف یک سال توافقنامه امنیتی را به امضا برسانید. می خواهم بدانم که چه مقدار کار در رابطه با این توافقنامه صورت گرفته است. تا جایی که من می دانم کار بر سر این توافقنامه به خاطر موضوع عدم انتقال زندانیان به تعویق افتیده است. ما با ایالات متحده آمریکا داخل توافقنامه همکاری های استراتژیک به خاطر شدیم که یک مرحله ناخوشایند به پایان برسد. یعنی مرحله نقض حاکمیت افغانستان، نقض امنیت افغانستان توسط نیروهای بین المللی، نقض خانه ها و حریم شخصی و حرمت افغان ها از جانب این نیروها و به خاطر تغییر این رابطه با جامعه جهانی که به نام مبارزه با تروریسم و یا زیر نام قطعنامه ملل متحد به افغانستان آمدند. بنابراین ما به خاطر با آمریکا داخل همکاری استراتژیک شدیم که یک صفحه جدید در روابط میان دو کشور ایجاد شود. اما این صفحه جدید برخلاف احکام سند همکاری استراتژیک گشوده نشد. در این توافقنامه آمریکا به احترام به حاکمیت ملی افغانستان متعهد شده است. به رعایت قوانین افغانستان متعهد شده است. با پایان استفاده از شیوه هایی که باعث خشم و قهر مردم می شود متعهد شده است. با پایان حملات بر خانه های مردم افغانستان متعهد شده است. با پایان دستگیری ها در افغانستان و زندان داشتن در افغانستان متعهد شده است. افغانستان و ایالات متحده آمریکا تفاهم‌نامه جداگانه ای را امضا کردند که در آن آمریکا خود را متحد ساخته است که زندان نداشته باشد و افغان ها را توقیف نکند. اما این کار نشد. این توافقنامه در عمل پیاده نشد. تعهدات و وعده ها عملی نشد. بنابراین ما هنوز باید روی این مسئله کار کنیم و آن را حل کنیم و این موضوع باعث رنجش ما شده است. این که توافقنامه ها نقض می شوند و رعایت نمی شوند ما را خفه ساخته است. باز هم در مورد همکاری های استراتژیک و توافقنامه امنیتی می پرسید. در بهار سال گذشته شما و رئیس جمهور اوباما سند همکاری های استراتژیک را به امضا رسانید. همچنان تصمیم گرفتید تا ظرف یک سال سند امنیتی را نیز امضا کنید. تا جایی که من می دانم کار بالای این سند امنیتی به خاطر موضوع انتقال زندانیان به تعویق افتیده است. آیا می توانید بگویید که چه مقدار پیشرفت صورت گرفته است؟ خب در ابتدا می خواهم در مورد توافقنامه همکاری های استراتژیک صحبت کنم. ما این سند را با امید و توقعی که بعد از امضای این توافقنامه چگونگی و ماهیت فعالیت های آمریکا در افغانستان تغییر خواهد کرد به امضا رسانید. طوری که می دانید حدود 5 یا 6 سال پیش ما به این باور بوده ایم که جنگ بر ضد تروریسم در افغانستان نبوده و با حمله بر قریه ها و خانه های مردم افغانستان نمی توانید بر تروریسم پیروز شوید، چون افغانستان محل اصلی آن نیست، بل باید بر پناهگاه های آن توجه شود. مردم افغانستان بزرگترین قیمت را در این جنگ پرداختند. بنابراین ما به ایالات متحده آمریکا و دیگر متحدین خود کار کردیم تا این وضعیت تغییر کند و امضای روابط استراتژیک همان وسیله است که بتوانیم این روش کنونی را تغییر دهیم، روشی که مردم افغانستان در آن بزرگترین قیمت را پرداختند. یعنی روابطی را با آمریکا ایجاد کنیم که این کشور در افغانستان حضور داشته باشد اما برخورد خود را تغییر دهد و حاکمیت ملی افغانستان را احترام کند. بالاخره این سند امضا شد. مردم افغانستان از این سند حمایت کردند و خوش هستیم که این سند را امضا کردیم. مرحله دوم در آن همانا امضای توافقنامه امنیتی بود که میان افغانستان و ایالات متحده باید تکمیل شود. در حال حاضر بحث ها جریان دارد. تا کنون ما مذاکرات روی این سند را به تعویق نینداختیم. اما مسائل داشتیم که با آمریکا آن را مطرح کردیم. چون تفاهم نامه میان دو کشور در مورد زندان ها و زندانیان رعایت نشد، احترام نشد و آنگونه که در سند گفته شده بود تطبیق نشد. بنابراین من برای رئیس جمهور اوباما نوشتم که مردم افغانستان به حکومتشان اجازه نخواهند داد که این موافقت نامه امنیتی را در حال امضا نماید که آمریکا حاکمیت کشورشان را نقض کرده و قوانین افغانستان را رعایت نکند. آیا رئیس جمهور اوباما به این نامه پاسخ داده است؟ نه، هنوز نه، چون این نامه را در همین اواخر فرستادیم. رئیس جمهور اوباما پاسخ نامه مرا شاید یا با نامه بفرستد و یا شاید هم روی این مسئله تا یک ماه دیگر در جلسات دو جانبه رویش بحث خواهیم کرد.
موضوع دیگری که بالاخره مطرح خواهد شد، البته پس از آن که موضوع زندانیان و زندانها حل شود، مسئله مسئولیت قضایی برای اساکر آمریکایی است. تا جایی که ما می‌دانیم، آمریکا در نظر دارد حدود 14 الی 20 هزار نیروی خود را پس از پایان ماموریت محاربوی این کشور در افغانستان نگه دارد. هدف آن آموزش و کمک به نیروهای افغان است. آیا حاضر هستید به نیروهای آمریکایی که باقی میمانند مسئولیت قضایی بدهید؟ ما این مسئله را میتوانیم در نظر گیریم. میتوانیم به مردم افغانستان مراجعه کنم و در این مورد حمایتشان را بخواهم. اما قبل از آن که این کار را کنیم، ایالات متحده آمریکا مکلف است تا این اطمینان را با ما بدهد که حاکمیت ملی ما را احترام میکند، قوانین افغانستان را رعایت میکند، هیچ افغان آسیب نمیبیند و یا حقوق ایشان توسط نیروهای آمریکایی در اثر برخورد و پیش آمد آنها نقص نمیشود. بنابراین این بر آمریکاست تا در حرف و عمل ثابت بسازد که حاکمیت ملی افغانستان را احترام میکند. وقتی من حاکمیت میگویم، یعنی حاکمیت به تمام معنا میخواهیم و هیچ چیز کمتر از آن نه. تنها آن زمان است که میتوان روی تمامی ابعاد درخواست آمریکا مبنی بر توافقنامه امنیتی به گونه خوشبینانه صحبت کرد. شما گفتید که افغانها در این جنگ بزرگترین قربانی را پرداختند. شما خود نیز قیمت سنگینی را پرداختید. عزیزانتان، اعضای خانوادهتان را از دست دادید. آیا حضور آمریکا در افغانستان باعث بهبود امنیت شده است یا برعکس وضعیت را وخیم‌تر ساخته است؟ حضور نیروهای آمریکایی و دیگران ابتدا در سال 2001 کمک کرد تا افغانستان آزاد شود و این را هیچ کسی نمی‌تواند انکار کند و ما عمیقاً از آن ممنون هستیم. مردم افغانستان با جامعه جهانی دست به هم دادند تا خود و این منطقه و در مجموع تمامی جهان را از شر افراطیت و تروریسم نجات دهند. مردم افغانستان این مرحله خوب به یاد دارند. اما پس از آن زیر نام جنگ با تروریسم، مردم افغانستان بیشتر از هر کشور و ملت دیگر قیمت گزافی را در این جنگ پرداختند. این قربانی و قیمت را کسی نفهمید و کسی آن را درک نکرد. بله، این قیمت خیلی گران تمام شده. و اگر از لحاظ تأمین امنیت صحبت کنیم، حضور نیروهای آمریکایی و متحدین آن نه تنها نتوانست امنیت را برای مردم افغانستان برمخان بیاورد، بلکه در موارد حضور آنها باعث وخامت وسای امنیت مردم افغانستان نیز شده است. بحث ها و گفتگوهای زیادی در آمریکا نیز جریان دارد. مردم آمریکا حضور نیروهایشان را در افغانستان مورد پرسش قرار می دهند. در افغانستان جانهای زیادی هم از آمریکا و دیگر متحدین قربانی شده است. پیام شما برای یک خانواده آمریکایی که فرزند، شوهر و یا خانمش را در خاک افغانستان از دست داده است چی است؟ آیا این قربانی ارزش آن را داشت؟ اگر آنها تنها به کمک افغانستان به اینجا شتافتند، در این صورت مردم افغانستان ممنونشان هستند و از قربانیشان متشکر هستند. ما این قربانی را احترام کرده و آن را به یاد خواهیم داشت. اما همان گونه که رهبران غربی در اظهاراتشان همواره میگویند، به گونه مثال رئیس جمهور اوباما و دیگران میگویند که به خاطر حفاظت و امنیت خودشان در افغانستان حضور دارند، برای مبارزه با القاعده و تروریسم آمدند و تنها به خاطر افغانستان اینجا حضور ندارند. در این جنگ مردم افغانستان قیمت خیلی بزرگی پرداختند، هم از لحاظ خون و هم از لحاظ خاک و قلمروشان. به همین دلیل از مردم افغانستان نیز باید تشکر و قدردانی شود، همان گونه که ما ممنون قربانی های فرزندان آمریکایی هستیم. قربانی های مردم افغانستان در این جنگ نیز باید تقدیر و احترام شود. بنابراین این بستگی به بعدی دارد که به آن نگاه می شود. اگر این جنگ مبارزه علیه تروریسم بوده، پس ما هر دو قربانی زیادی دادیم و افغان ها قیمت گرانتری را پرداختند. اما اگر این به معنای حمایت از افغانستان بوده، ما از آن ممنون هستیم. پس به نظر شما آیا این قربانی ها در یک دهه گذشته ارزش آن را داشته است؟
داره که شما گفتید که افغان‌ها قیمت بزرگ را در این جنگ پرداختند و خون‌های زیادی از جامعه جهانی نیز در این خاک ریخته شده است. آیا این خون ریختن‌ها ارزش آن را داشت؟ It did bring to Afghanistan overall stability. It did take back Afghanistan. این قربانی‌ها باعث آمدن ثبات عمومی در افغانستان شد. کمک کرد تا افغانستان جایگاه خود را در کنار خانواده ملل جهان باز یابد. توانست برای افغانستان رفاه اقتصادی بیاورد. بعضی ها مفاد زیاد کردند اما برخی دیگر کم، لیکن باعث تامین امنیت نشد. طوری که من قبلا گفتم در برخی از ساحات افغانستان حتی باعث خرابی وضعیت شد. در اوایل ریاست جمهوری تان روابط میان افغانستان و آمریکا خیلی قوی و نیرومند بود، اما به نظر می رسد که این روابط از هم پاشیده باشد. در گذشته شما نیز گفتید که روابطتان با رئیس جمهور اوباما پر از تنش بوده است. میخواهم بفهمم که روابط شخصیتان با رئیس جمهور اوباما چگونه است و در مجموع روابط افغانستان با آمریکا را چگونه تعریف میکنید؟ روابط من با رئیس جمهور اوباما پرتنش نبوده است، اما روابط میان دو کشور در مجموع با تیرگی های همراه بوده است. اما این تنش با روی قدرت آمدن رئیس جمهور اوباما شروع نشد. این تنش ها قبل از آن در زمان رئیس جمهور بوش پدیدار شده بود. بنابراین تنش ها از همان زمان به وجود آمده بود. اگرچه تنش ها از قبل موجود بود اما به انظار عمومی نرسیده بود. تنش در روابط در واقع در سال 2007 پس از بمباردمان یک قریه در شندند ولایت هرات شدت گرفت. در همان زمان بود که حکومت افغانستان موقف مردمی را اختیار کرد، موقفی که با میل و پسند آمریکا نبود. بنابراین تیرگی در روابط ما از قبل آغاز گردیده بود. روابط میان ما و آمریکا از مرحله‌ای که در آن ما آنها را درست نمی‌شناختیم و از روش‌ها و وسایل تطبیق سیاستشان در افغانستان آگاه نبودیم و نیز از مرحله‌ای که در آن آنان ما را به خوبی درک نکرده بودند و نمی‌شناختند، اکنون تغییر و تحول کرده است. حالا ما یکدیگر را بسیار خوب ارزیابی کرده‌ایم. می‌دانیم که ایالات متحده آمریکا چه می‌کند و چگونه فعالیت می‌کند. می‌دانیم که آمریکا چه ابزار و وسایلی را برای تحقق اهدافشان به کار می‌گیرند. بنابراین امروز روابط میان افغانستان و آمریکا بیشتر مشابه به یک رابطه داد و گرفت است. روابط ما بر اساس عواطف و توقعات استوار نیست، بلکه بر مبنای این امر استوار است که افغانستان دارای منافع می‌باشد و آمریکا نیز منافع خود را دنبال می‌کند. بنان ما تلاش میکنیم تا وجوهات مشترک بین این منافع ایجاد کنیم تا باشد که منافع افغانستان و آمریکا هر دو تامین شود. آیا به انگیزه های آمریکا در قبال افغانستان باور و اعتماد دارید؟ در واقع مار گزیده است ریسمان دراز میترسد. با باور من بهترین پاسخ به این سوال این است که در روابط بین الملل در واقع سوال اعتماد مطرح نیست، بلکه مسئله منافع مطرح می باشد. تا جایی که ایالات متحده آمریکا منافع افغانستان را احترام کند و بگذارد تا منافع ما تحقق یابد، در این صورت ما با آمریکا رابط خواهیم داشت و آمریکا نیز به همین منوال تا جایی که ما آمریکا را بگذاریم تا منافع خود را تامین کند، در آن صورت با ما روابط خواهد داشت. زمانی که حرف از طالبان به میان می آید، سوالی مطرح می شود که مذاکرات افغانستان با طالبان در روند صلح به کدام مرحله رسیده است؟ آیا طالبان برای انجام مذاکره با حکومت افغانستان اعلام آمادگی کردند؟ ما با طالبان در تماس هستیم. در چند ماه گذشته ما تماس‌های وسیع‌تری با طالبان در افغانستان، پاکستان و در سایر کشورها داشته‌ایم. در مقایسه با گذشته دیدار اخیر رئیس شورای عالی صلح و اعضای این شورا با پاکستان نتایج مؤثری در قبال داشت. در نتیجه این دیدار و بنابر تقاضای شورای عالی صلح افغانستان برخی از طالبان از بنده ها شدند. پس از آن ما با پاکستان همکاری های مؤثر دیگری نیز داشتیم. تا جایی که با پروسه صلح مربوط می شود، بله، تماس های ما با طالبان و پاکستان بهبود یافته است. شما با صراحت کامل اظهار کردید که قانون را تغییر نمی دهید و در انتخابات ریاست جمهوری سال 2014 خود را نامزد نخواهید کرد. و کجا خواهید رفت؟ آیا در افغانستان می مانید؟ آیا در افغانستان احساس مسئولیت می کنید؟ بله، در افغانستان خود را کاملا مسئول احساس می کنم. من در افغانستان می مانم زیرا این کشورم هست
و جای بس مسرد خواهد بود که من حیث رئیس جمهور پیشین افغانستان باقی بماند. آیا احساس میکنید که افغانستان بهترین محل برای پرورش و رشد اطفالتان باشد؟ یقیناً افغانستان بهترین محل برای رشد و پرورش اطفالم است. افغانستان بهترین محل برای رشد و پرورش آنهاست. می خواهم تولد دخترتان را برایتان تبریک بگویم. تشکر. دخترم فعلا 7.5 ماه است. دیگر اینکه نام بسیار با شخصیتی برایشان انتخاب کرده اید. ملاله، زن قهرمانی که نامش در تاریخ افغانستان ثبت است. چنانکه من و شما می دانیم، زنان افغان بسیار قوی و بالیاقت هستند. چنانچه من و شما بهتر می دانیم، زیرا همسر شما یک زن افغان هست و من نیز دست پرورده یک زن افغان می باشم. ولی متاسفانه وضعیت در کل برای زنان در افغانستان بسیار نگران کننده است. چنانچه هفته گذشته دختر 15 ساله به خاطر نه گفتن به پیشنهاد ازدواج سر بریده شد. همین گونه دختر دیگری به خاطر رفتن به مکتب به ضرب گلوله به قتل رسید. میدانم که به هدف تامین مساوات قوانین را توشیح کرده اید و قانون اساسی را نافذ نموده اید. اما با وجود آن بارها این قوانین در گوشه و کنار کشور رعایت نمی شوند. اداره شما چه اقداماتی را برای کمک در راستای تغییر فرهنگ ذهنیت منفی حاکم در قبال زنان افغان را برداشتند؟ تا باشد که مردان افغان بدانند که زنان دارای ارزش و مقامی اند و باید من حیث بخشی از این جامعه پذیرفته شوند. فرموده شما درست است. وضعیت برای زنان در افغانستان به میزان قابل ملاحظه بهبود یافته است. بعد از مصاحبه با شما قرار است با جمع کثیری از زنان افغان که از ولایات مختلف آمدند در رابطه با پروسه صلح ملاقات کنم. اگر مایل هستید می توانید در آن ملاقات نیز اشتراک کنید. از لحاظ سیاسی وضعیت برای زنان بهتر گردیده است. همچنان از لحاظ اجتماعی و اقتصادی فرصت‌های بیشتر برای آنان فراهم شده است. ولی تا جایی که به توانمندسازی زنان افغان مربوط می شود، سنت‌های حاکم را نمی توان به دلیل عدم تعلیم در بین زنان و دختران در دهات و قریه‌های افغانستان به زودی تغییر داد. در کنار این همه تلاش‌ها برای تحقق پیشرفت‌ها، مسئولیت و فرصت‌های بیشتر برای زنان افغان، افغانستان باید با حوصله‌مندی زیاد سعی کند تا زمینه تعلیم را برای جوانان بیشتر به هدف یک آینده بهتر فراهم سازد. باید بگویم که مانند هر جامعه دیگر، خشونت علیه زنان افغان نیز وجود دارد. فکر نمی‌کنم که در برخورد اجتماعی در مقایسه با کشورهای همسایه و یا در کل خشونت بیشتر برابر زنان افغان در افغانستان وجود داشته باشد. به خاطر افزایش سطح آگاهی مردم، افزایش راپوردهی از موارد خشونت، انفاذ بیشتر حاکمیت قانون علیه خشونت در برابر زنان، درباره خشونت بیشتر میشنویم و ملاحظه میکنیم، نه اینکه خشونت در برابر زنان افزایش یافته است. با موضوع فساد میپردازیم. سازمان بین المللی شفافیت فهرست کشورهای آغشته به فساد را دیروز نشر کرد. در این فهرست افغانستان در کنار کوریای شمالی و سومالیا من حیث فاسدترین دولت در جهان قرار گرفته است. فساد اداری مسئله است که برای چند سال گذشته مطرح بوده است. دقیقاً اغلب از آن سخن گفته شده است. در گذشته گفته بودید که مشکل تنها فساد در افغانستان نیست، بلکه فساد خارج از حکومت افغانستان در بین جامعه بین المللی نیز جزء از این چالش می باشد. آیا می توانید توضیح دهید که هدفتان از این سخن چیست؟ شکی نیست که در افغانستان فساد وجود دارد. بدون شک میزان فساد در افغانستان بیش از هر زمان دیگر افزایش یافته است. ولی آیا این فساد محصول کارکرد ما افغان هاست و یا دیگران نیز در ایجاد این فساد نقش دارند؟ فساد در حکومت افغانستان بیشتر در عرضه خدمات به مردم صورت میگیرد که در آن کارمندان فاسد در بدل اجراءات رشوه میگیرند. لیکن فساد گسترده همانا فساد ناشی از صدور قراردادهاست. حکومت افغانستان این قراردادها را به شرکت‌ها نمی‌سپارد. این قراردادها از سوی جامعه بین‌المللی عمدتاً از جانب ایالات متحده آمریکا به شرکت‌ها داده می‌شود. اکنون سؤالی که آیا این فساد در افغانستان تصادفی است، محصول است از 10 سال گذشته و یا این که از جانب برخی‌ها به گونه قصدی و عمدی گسترش می‌یابد، در واقع سوال من نیز است. من با استناد به شواهد به این باور رسیدم که یک قسمت از این فساد همان فساد است که از طریق آمریکا در قالب قراردادها و شیوه های دادن این قراردادها به میان آمده است. اما بخش دیگری در این بحث همان فساد ناشی از تصور و بحث هایی است که عمدن
برای تضعیف و قابل سوء استفاده ساختن حکومت افغانستان صورت می‌گیرد. این باور است که من بعد از سالها تجربه به آن رسیدم. بله، فساد اداری وجود دارد و ما بالای آن کار می‌کنیم. ما نیز قابل ملامتی هستیم، اما جامعه جهانی در این خصوص به مراتب بیشتر از ما قابل ملامتی است. من فکر نمی‌کنم که فساد اداری در افغانستان تا زمان کاهش یابد که حضور و قراردادهای آمریکایی و دیگر متحدین در افغانستان به این بزرگی وجود داشته باشد. ما باید منتظر خروج نیروهای بین‌المللی از افغانستان در سال 2014 باشیم و بدین ترتیب در میزان قراردادها کاهش به میان بیاید و آن زمان است که شما خواهید دید که میزان فساد اداری در افغانستان به مراتب کمتر خواهد بود. Then you will see that Afghanistan will definitely be a lot less a corrupt government and country. پس آیا شما به این باور هستید که عاملین ارتکاب فساد در افغانستان ایالات متحده آمریکا و جامعه بین المللی هستند؟ تمامی مدارک موجود گواه آن است. یکی از این مدارک شرکت‌های خصوصی امنیتی است که بزرگترین عامل فساد در کشور به شمار می‌رود. زمانی که مسئله شرکت‌های خصوصی امنیتی را با آمریکا مطرح ساختیم و خواهان انحلال این شرکت‌ها گردیدیم، برای مدت 5 سال این تقاضای ما را نپذیرفتند تا زمانی که ما از اقدام مردمی در زمینه با آنان هشدار دادیم. سپس آنها با ما به توافق رسیدند. حتی پس از آن هم تلاش کردند تا قراردادهایشان را با شرکت‌ها حفظ کنند. آمریکا و سایر متحدینشان با اقارب و خویشاوندان مقامات عالی رتبه حکومت افغانستان، سیاستمداران، وکلای پارلمان، نهادهای دولتی قرارداد می‌بندند. چرا این کار را می‌کنند؟ از جنرال جان آلن نامه‌ای را طی ماه گذشته دریافت کردم که در آن وی از قراردادی نام می‌برد که آنان طی 10 سال گذشته به یک وکیل پارلمان افغانستان می‌سپردند. ولی در همین نامه از وی شکایت میکنند که وکیل موصوف پول را که از درک این قرارداد به دست آورده به خاطر ایجاد مشکلات برای نیروهای آمریکایی به مصرف میرساند. کی این قرارداد را به آن وکیل پارلمان سپرده؟ این کار را من نکردم. حکومت افغانستان نیز این کار را نکرده است، بلکه مرجعی که این قرارداد را به همان فرد سپرده جز اردوی آمریکا ارگان دیگری نیست. صدها مثال مشابه دیگر نیز وجود دارد که ما آن را با حکومت آمریکا مطرح کرده و روی آن صحبت کردیم، ولی در عوض صرف حرف‌های بدون عمل شنیده‌ایم. آیا هدفتان این است که آمریکا در قبال حسابدهی پولی که به افغانستان آوردند خود سهل انگاری کرده و حالا انگشت انتقاد را به شما و اداره‌تان می‌گیرد؟ They have not been lazy. I think they have been نه، سهل انگاری نکردند. نمیدانم چگونه بیان کنم. خب، به باور من آنها میدانستند که چی میکنند. پس آیا این کار را عمدن میکردند؟ بله، کاملا به طور عمدی این کار را میکردند. جالب است. پس کمی بیشتر روی این موضوع میپیچیم. آیا میخواهید بگویید که جزی از ماموریت ایالات متحده آمریکا در افغانستان ماموریت مالی بوده است، نه صرف ماموریت امنیتی؟ در واقع شکی نیست که مبالغ زیاد پول دوباره به آمریکا برده شده. میلیاردها دلار پول نقدی که از طریق میادین هوایی افغانستان به خارج انتقال داده می شود متعلق به چه کس است؟ پول افغان ها نیست. همچنان می خواهم به سوال های در خصوص وضعیت کابل بانک بپردازم. حکومت افغانستان هزینه ای را برای بررسی و تفتیش پرداخت تا معلوم کند که با پول هایی که مورد دستبرد قرار گرفته چی اتفاق افتاده است. آنها انگشت انتقاد را به برادر شما و برادر معاون اولتان می گیرند. اگر ثابت شود که برادر شما و برادر معاون اول در این کار مقصرند، آیا آنها را محاکمه خواهید کرد؟ یقیناً این کار را خواهم کرد. دوسیه های نسبتیشان هم اکنون در محکمه زیر بررسی است. بدون شک و تردید کابل بانک یک تجربه مملو از فساد بود. کابل بانک ثبوت آشکار سرقت سپرده های پولی مشتریان خود بود. باز هم در این خصوص در ملاقاتم با جنرال دیوید پیتریس و معاون سفیر آمریکا که اکنون در ترکیه به حیث سفیر ایفای خدمت می کند، وزیر مالیه ما آقای زاخیلوال واوی گفت که یکی از کارمندان سفارت آمریکا در کابل در تشویق خروج پولها از این بانک به کشورهای دیگر دست دارد. آنها وعده دادند که این موضوع را بررسی می کنند، ولی هرگز دوباره نزد ما به خاطر ارائه معلومات در رابطه با این مسئله نیامدند. پس کابل بانک سرقت و فساد آشکاری بود که به سبب آن افغان‌ها با رنج و مشقت مواجه گردیدند.
حکومت افغانستان نیز از آن متاثر گردید. ایالات متحده آمریکا با ما در زمینه هیچ گونه همکاری نکرده است. برعکس، آمریکا با آقای فطرت رئیس پیشینه در افغانستان بانک که برایم کتبن و در جلسات از وضعیت خوب در کابل بانک اطمینان داده بود، پناه داده است. اگر آنها واقعا میخواهند تا با افغانستان در راستای مبارزه علیه فساد کمک کنند، باید در استرداد آقای فطرت به افغانستان با ما همکاری کنند. If they want to help Afghanistan fight corruption, they must cooperate, bring the guilty back to Afghanistan. آیا آمریکا دلیل عدم استرداد وی را به افغانستان بیان کرده است؟ در واقع آنها این کار را بر اساس قوانینشان توجیه می کنند، ولی به نظر ما این توجیه درست نیست. ما نمی توانیم از رسوایی سر بزنیم که همکنون در خصوص فرمانده اسبق نیروهای ISAF در افغانستان جنرال دیوید پتریس و فرمانده فیلی این نیروها در افغانستان آقای جان آلن در آمریکا جریان دارد. زمانی که از این رسوایی آگاه شدید، در ذهنتان چه خطور کرد؟ اینها افرادی هستند که یکی ماموریت امنیتی ناتو را قبلا در افغانستان رهبری میکرد و دیگری فعلا رهبری آن را به دوش دارد. این افتضاح برای آنان چرم‌آور بوده است. با اطلاع یافتن از این رسوایی در ذهنتان چه خطور کرد؟ ممکن این عمل در کشورتان ادامه میافت. خب، زمانی که این موضوع را شنیدم به فکر هزاران هزاران و هزاران درخت افتادم که سوی این نیروها قطع گردیده بود. به فکر ده ها هزار بوته تاک انگور و باغهای مسمر افتادم که توسط این نیروها قطع و ویران گردیده بودند. به فکر افغانهای افتادم که طی سالیان متمادی از دست این نیروها رنج و درد را متقبل شده بودند. باید باعث خشم شدید شما شده باشد. بله، این ویرانی ها جدن ما را خشمگین ساخته است. شما با فرماندهان زیاد ISAF در این چند سال کار کرده اید. آیا در میانشان بود کسی که فکر میکنید برای افغانستان خوب کار کرد و واقعا میخواست مردم افغانستان را کمک کند و فکر میکنید میتوانستید با او کار کنید؟ جنرال مکریستال با ما خیلی خوب کار کرد. پیش از وی فرمانده دیگر آمریکایی که همین اکنون نامش به خاطرم نیست و دو بار در افغانستان خدمت کرد، شخص خیلی خوب بود و روابط بسیار خوبی با وی داشتیم و کسی بود که درد و رنج مردم افغانستان را احساس می‌کرد. یک روز در ملاقات که کنارم نشسته بود، برایم گفت که تلفات افراد ملکی برایش خیلی سنگین بود و درد مردم را احساس می‌کرد. و او می گفت که پیرو مذهب کاتولیک است و می گفت خداوند گفته است که آسیب به افراد ملکی ناروا است. پس بودن تعدادی که خوب کار کردن در افغانستان. جنرال پتریس مورد محبت و دوستی زیادی در آمریکا قرار داشت. او به خاطر خدمت و کمکش در عراق مورد احترام زیاد قرار گرفت و او را به نام یک فرمانده توانا در افغانستان می شناسند. اما شما در مورد رسوایی مربوط به وی شنیدید و نیز در مورد ویرانی کندهار نیز اندیشیده اید. آیا موافق هستید که ایشان بهترین فرمانده در افغانستان بودند؟ ببینید، این بی‌انصافی است که در مورد کسی صحبت کنم که دیگر از کار رسمی خود کنار رفته است. نمی‌خواهم در این مورد چیزی بگویم. می‌خواهم روی یک موضوع دیگر نیز تماس بگیرم. می‌دانم وقت زیاد خود را در خدمت ما گذاشتید. ما را ببخشید که اینقدر وقت شما را گرفتیم. به نظر می‌رسد که شما از آغاز جنگ به کار شروع کردید و معلوم می‌شود که تا آخر این جنگ و شاید هم فراتر از آن اینجا حضور داشته باشید. وقتی به سال‌های 2001 و 2002 می‌بینیم و آنچه را که شما برای افغانستان در ذهن داشتید، آیا وضعیت چه مقدار از آنچه که شما پیش‌بینی می‌کردید تفاوت کرده است و یا چه مقدار به آن رسیده‌اید؟ با کمک مالی دهنده های آمریکا، با کمکی که مردم آمریکا به بسیار مشقت آن را به دست آوردن و با کمک سایر دوستان و متحدین خود به آن رسیده ایم. معارف، خدمات بهتر صحی، اقتصاد بهتر، جاده ها، میدان های هوایی و این که افغانستان جایگاه خود را در کنار جامعه جهانی باز یافت. به این دستاوردها نائل آمدیم. دموکراسی ما امروز، رسانه های آزادی که بخشی از آن دستاورد خود ما بوده است و یک قسمت آن با کمک جامعه جهانی و ایالات متحده آمریکا، اینها همه دستاورد های من بوده است. اما آنچه که مرا امروز و در آینده درد می دهد و خواهد داد،
همانا رنجی است که مردم افغانستان در اثر عملیات‌های نظامی به نام جنگ علیه تروریسم، در اثر حملات علیه تروریسم، حملات طالبان بر کودکان و زنان و دختران و حملات نظامیان ناتو و آمریکا زیر نام جنگ با تروریسم متحمل می‌شوند. فقط چند روز قبل من گزارشی را در مورد قتل یک دختر در ولایت کاپیسا شنیدم. این حادثه تحت بررسی است و معلوم خواهد شد کاملا طالبان بوده یا کس دیگری. بنابراین افغان ها قیمت گزافه را در این جنگ پرداختند. بسیار تشکر جناب رئیس جمهور. از وقتتان تشکر و یک بار دیگر از اینکه به ما فرصت مصاحبه دادید سپاسگزاریم. خواهش میکنم. از شما هم تشکر.